سلام، امروز یک دسر جذاب و خوشمزه داریم از شهر تبریز. اسمش خاگینه تبریزی یا قیقاناق هستش. خاگینه از کلمه خاگ میاد و خاگ به معنای تخم مرغ هستش. توی تبریز و شهرهای ترک زبان این به این روش درست میشه، ولی شهرهای دیگه مثل عراق و اصفهان و لرستان و اینها از ترکیب تخم مرغ و سبزی‌های معطر یا حالا هر سبزی خاصی به همراه چیزای دیگه درست میشه و اصلا شیرین نیست. ولی این خیلی جذاب بود واسه من و عطر بسیار جالبی داشت. برای شروع 4 عدد تخم مرغ رو داخل ظرف بشکنید. به همراه نصف قاشق چایخوری وانیل. با همدیگه خوب هم بزنید. اگر همزن برقی در دسترس دارید من توصیه میکنم که حتما از همزن برقی استفاده کنید و برای 5 تا 10 دقیقه کامل بزنید تا کاملا هوا داخل تخم مرغ بره و این باعث میشه که بافت خاگینتون پوک بشه و سبک بشه. بعدش بهش 4 قاشق غذاخوری ماست پرچرب اضافه کنید و یک کوچولو هم بزنید. از اینجا به بعد دیگه خیلی نباید هم بزنید چون پف تخم مرغ‌ها میخوابه. برای خوش رنگ شدن خاگینمون بهش 1 قاشق غذاخوری زعفران دم کرده اضافه میکنیم که این رنگ خاگینه رو خیلی قشنگتر میکنه. 4 قاشق غذاخوری سرپر آرد داریم که ممکنه به 5 تا 6 قاشق هم برسه. بستگی به غلظت داره که در آخر ویدیو بهتون نشون میدم. بهش 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه میکنیم و هر دو رو با هم دیگه روی مواد تخم مرغیمون الک میکنیم. آرد و تخم مرغ رو به آرومی و به صورت دورانی هم بزنید. غلظت موادتون باید به این حالتی که میبینید برسه، مثل یک ماست غلیظی که هم خورده. اول 4 تا قاشق غذاخوری آرد اضافه کنید و بعد اگر نیاز داشت بیشترش کنید. من 5 قاشق بهش آرد اضافه کردم ولی فکر نمی کنم از 5 تا 6 تا قاشق بیشتر بشه. این دیگه بستگی به سایز تخم مرغی که استفاده می کنید داره. برای مواد میانی این خاگینه مغزدارمون نیاز داریم به 3 قاشق غذاخوری گردوی خرد شده یا آسیاب شده. سعی کنید که گردو زیر دندون حس بشه. به همراه 1 قاشق چایخوری پودر گل محمدی، نصف قاشق چایخوری پودر دارچین و 1 قاشق چایخوری پودر قند. ترکیب این سه یه ترکیب بهشتیه که عطر خیلی خوبی داره. با هم دیگه مخلوط کنید و 2 تا 3 قاشق چایخوری بهش گلاب اضافه کنید. در حدی که یک خمیر سفت به دست بیاد. خمیرتون مواظب باشید که آبکی نشه، پس گلاب رو کم کم اضافه کنید. حالا نوبت درست کردن شهدش هستش. 1 پیمانه شکر به همراه نصف پیمانه آب و 1/4 پیمانه گلاب رو با هم دیگه توی ظرف می‌ریزیم به همراه 2 قاشق غذاخوری زعفران دم کرده. شکر و آب رو کمی با هم دیگه مخلوط کنید و بعد روی حرارت بذارید. حدود 10 الی 15 دقیقه طول میکشه تا تقریبا شربتمون کمی غلیظ بشه. قرار نیست شربتمون به قوام برسه و شربت زولوبیا بامیه درست کنیم. فقط کافیه که مقداری شکر داخل آب حل بشه و کمی غلیظ بشه. وقتی که به این حالت رسید و به این غلیظت رسید دیگه حرارتش رو خاموش کنید و کنار بذارید. نوبت پخت خود خاگینه هستش. از یک قابلمه یا یک تابه‌ای که نچسب هستش استفاده کنید. این میزان موادی که گفتم برای تابه 18 سانتی متری بسیار مناسبه. کمی روغن کف تابه بزنید و با یک فرچه اطراف تابه رو کاملا به روغن آغشته کنید. 1/3 از مواد خاگینه رو داخل تابه بریزین و بعد هم درش رو بذارید. اگر از دمکنی استفاده کنید خیلی بهتره و زیرش رو هم سعی کنید که یک شعله پخش کن بذارید. به مدت 10 دقیقه با حرارت کم بهش فرصت بدین تا بپزه و خودش رو بگیره. وقتی که لایه زیری پخت با یک ملاقه یا یک قاشق کوچیک از مایه بردارین و حاشیه ظرف رو با مایه خاگینه پر کنید. حالا نوبت اضافه کردن مغز خاگینه هستش که گردوی معطر شده رو در وسطش قرار میدیم و بعد هم باید روش مایه خاگینه رو بریزیم. سعی کنید که گردو خیلی به لبه ها نزدیک نباشه.
بعد هم روی گردوها رو با مایع خاگینه کاور کنید. اگر یه وقتی هستش که عجله دارید میتونید که این قسمت مغزدارش را حذف کنید و داخل مایتابه بزرگتر به صورت نازک پهن کنید مواد رو و اصلا مغز نداشته باشه و بعد هم رو شهد بریزین. زودتر آماده میشه و راحت ترم هست. بعد هم دوباره دربش رو که بهش دم کنی وصل هستش رو بذارید. روی شعله پخش کن. به مدت 20 دقیقه اجازه بدین که بپزه. بعد از 20 دقیقه درش رو باز کنین، با انگشت تست کنین. وقتی انگشتتون رو میزنین نباید از خمیر به دستتون بچسبه. اگر این حالت قرار گرفت دوباره درش رو بذارین. به مدت 5 تا 10 دقیقه اجازه بدین که بپزه. با یک قاشق اطرافش را آزاد کنید و مطمئن باشید که به ظرف نچسبیده باشه. یه بشقاب رو روش بذارید و خاگینه رو برگردونید. کف تابتون رو یک قاشق روغن بزنین و خاگینه رو سمت دیگرش رو بذارین که برای حدوداً 5 دقیقه با حرارت کم تف بخوره و یه کمی طلایی بشه. مواظب باشین که خاگینه رو نسوزونید. وقتی که خاگینه داغ هستش بهش شربت رو اضافه کنید. متاسفانه من این قسمت رو این یه تیکه رو فیلم نتونستم بگیرم، یعنی یادم رفته، ولی اون لحظه که اضافه میکنید یه جلز و ولز جذابی میکنه که حس خوبی داره. شربتمون باید سرد باشه و خاگینمون هم باید داغ باشه. یه کمی بهش استراحت بدین تا شربت به خورد خاگینه بره و بعد از نیم ساعت تا 1 ساعت که سرد شد میتونید که سروش کنید. من با پودر پسته و گل محمدی تزیینش کردم که به نظرم خیلی قشنگ شده. امیدوارم این دسر جذاب رو درست کنید و به عنوان عصرونه، صبحونه یا در کنار سفره افطار بخورین و در کنار خانوادتون و عزیزانتون از خوردنش لذت ببرین. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب کانال یادتون نره.